بچه‌ها سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه و اوقات بکام. دوستان، بارون بندی امتحانات نهایی همونجور که میدونید تغییرات بسیار زیادی کرده و در استوری چند روز پیش خدمت شما عرض کردم بارون بندی چه تغییراتی داشته. خب بریم در مورد این موارد مفصل با هم صحبت کنیم. بچه‌ها در مورد بارون بندی من توضیح کلی بهتون بدم. همونجور که بارها و در جای مختلف گفتم، بارون بندی زبان انگلیسی کلا از 40 نمره هست و شما 5 صفحه سوال دارید. پس من توی امتحان نهایی خرداد 1404 برای بچه 11 و 12 5 صفحه سوال رو دارم، همیشه بلا استثنا. و بارون من از 40 نمره هستش. آقا چرا از 40 نمره به من سوال میدن؟ چون بچه شما مباحثتون زیاد هست. مباحثتون 5 مبحث اصلی زبان انگلیسی شامل لیسنینگ رو، وکاب، گرامر، رایتینگ و ریدینگ رو دارید. پس تعداد سوالات شما زیاد هست و میانگین از سال 1400 تا 1403 تقریبا بچه 65 سوال به طور مجزا برای شما طرح میشه برای زبان انگلیسی و این میشه به طور کلی زبان انگلیسی ما. و البته تایم زبان هم بچه 120 دقیقه هست. 120 دقیقه وقت در اون تعداد سوالی که خدمت شما عرض کردم. بچه اون بارون بندی ما میشه 5 تا مبحث. لیسنینگ، همون فایل های صوتی برای ما پخش میشن. بحث سوالات واژگان هست، وکابولری یا واژگانتون، دایر واژگان شما. و در قسمت بعد سوالات گرامر رو دارید، سوالات گرامریتون. در قسمت بعد سوالات ریدینگ رو دارید، همون متن‌هایی که طولانی هستند، برای خیلی ها سخت هستند. و قسمت آخر هم سوالات رایتینگ در صفحه 5 امتحان نهایی برای شما طراحی خواهد. اولین مبحث میشه سوالات لیسنینگ. سوالات لیسنینگ تا این از سال 98 تا سال 1400 بارونبندی زیادی داشت. تقریبا میشد 12 نمره. برای بچه خود سنگین شد. به هر حال از 1400 تغییرش دادن تا همین 1403 به 9 نمره. و الان برای 1404 برای بچه 11 و 12 بارومی که طراحی خواهد شد برای بچه‌ها توی قسمت لیسنینگ 7 نمره است. یعنی یک اتفاق خیلی قشنگ برای شما افتاده. قسمتی که واسه شاید بگم 95% بچه‌ها، حتی کسایی که کلاس زبان رفتن، سنگینی میکرد، کم شده بارومش و اتفاق خیلی قشنگی هست. البته در قسمت‌های بعد توضیح خواهم داد که چه تغییری خواهد کرد این 7 نمره، به چه شکل سوال خواهد اومد. پس قسمت لیسنینگ بچه‌ها 7 نمره بارونبندی تغییر کرد. بچه‌ها توی قسمت بعد سوالات وکابولری یا واژگانتون هست. همونجور که من بارها بهتون میگفتم، بحث واژگان از قسمت‌هایی طراحی میشه که در خود کتاب درسی هست. یعنی از وکاب که میشه شامل مکالمه هر درس، کانورسیشن، ریدینگ هر درس و کلمات قرمز رنگ کتاب درسیتون. به شدت اینا مهم هستن و باید خونده بشه. حالا بچه‌ها وکاب توی 1404 تغییر بارونش به این شکل هستش که قبلا بوده 6 نمره و تغییر پیدا کرده به 8 نمره. یعنی بارون بندی شما افزایش پیدا کرده و همین باعث میشه که شما تیپ بندی های جدید رو توی امتحاناتون قطعا ببینید که در مورد صحبت خواهیم کرد. قسمت بعد بچه‌ها سوالات گرامر هست. گرامر ما تا سال 1403 بارونبندی 7 نمره رو داشت و امسال برای 1404 1 نمره ارتقا و افزایش بارون رو داریم و 8 نمره واسه ما سوال میدن و این خیلی خوب هست، چرا که بچه‌ها معمولا با خوندن گرامر و حل سوالات سالهای قبل میتونن به نحو احسن از پس این قسمت. خب بچه‌ها در قسمت بعد سوالات ریدینگ رو دارید. توی ترتیب سوالات امتحان نهایی ریدینگ بچه‌ها 10 نمره بوده و 10 نمره سر جاش باقی مونده و هیچ تغییری نکرده. سوالات متن و شما در امتحان نهایی 3 تا متن رو خواهید دید که از این 3 تا متن به طور مفصل در موردشون. و در آخر در صفحه 5 بچه‌ها شما رایتینگ رو دارید که رایتینگ با 1 نمره کاهش شده 7 نمره و این اتفاق قشنگی به نظر من، چون قسمت‌های سنگین زبان که شامل لیسنینگ و رایتینگ بود هر دو بارمشون کم شده و با یک مقدار تمرین این اتفاق خیلی خوب برای شما خواهد افتاد.